این جمعیت نزد مؤسسه تعلیمی از استقبال نوربانو رسولووا ساکن دهه گلستان خواننده صنف 7 مکتب رقم 17 نویه واسه برای اشغال جای دوم در دور جمهوری روی آزمون فروغ حساب دانایی کتاب است میباشد. اهل دهه استادان و همصنفان به استقبال نوربانو برآمدند. миннатдории худро ба сараввал ба фарзанди халқи тоҷик президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки баҳри мо ҷавонон наврасон чунин озмунҳоро дар сафи олӣ монда ва мо рӯ ба китоб оварда сазовори ҷойҳои намоён мегардем. барои ман муҳим ана ҳамин дипломи ҷаноби олӣ буд ки ман имрӯз сазовори дипломи ҷаноби олӣ гардидам. برای ساکنان دهه گلستان این دستاورد نوربانو مایه افتخار و سرفرازی ساکنان دهه پذیرفته شد. نوربانو دهه گلستان را در مقیاس جمهوری همچون یکی از مکانهای علم و ادب شهرتمند کرد. با این مناسبت در جمعیت ایدانه که به افتخار نوربانو نزد مؤسسه تعلیمی دایر کرده شد، استادان و همدهگان برآمد کرده به نوربانو و اهل عائله آنها منتداری بیان کردند. سال پنجم است که این آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است. خب رفته ایستاده است. تاثیر ای به خوانندگان ما امروز به نهایت زیاد رسیده است که هر یک خواننده یک شوق و هوس زیاد دارد که در این آزمون رفته اشتراک نماید و دانش خود را صیقل دهد. ما با باوری تام گفته میتونیم که سال پیش آمد یکی از خوانندگان ما در این آزمون رفته شرکت می‌ورزد و سزاوار جای نمایان می‌گردد. عائله‌ای که نوربانو تربیت یافته است، فرزندان در روحیه وطن‌دوستی به کمال رسیده، تعلیم و تربیت خوب گرفتند. همراه نوربانو اپا و دادرش هم در آزمون‌های فنی جمهوری اشتراک ورزیدند. ما از سن خردسالی به آزمون‌ها و برای خواندن شوق به اندازه داشتیم و از خردسالی مهنت کرده، شوق کرده و سپس تا به امروز به مقصدهایمون رسیدیم. باعث خوشحالی است که در وطن آزاد زندگی میکنیم و همچنین غالب آزمون ها شده سزاوار جای های نمایان میگردیم. مخصوصا در آزمون فنی زبان انگلیسی سزاوار جای گشتند. در این گوشه این مکافات ها را آنها صاحب شدند. نوربانو رسولووا در پیش نقشه های کلان دارد و مقصد دارد که در آزمون های فنی اشتراک ورزیده صاحب جایی نمایان گردد. گزارش خواجه نظریف، خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.